نخود و تخم مرغ داری؟ مطمئنم اگه فقط یه بار این غذا رو امتحان کنی عاشقش میشی. با اکوکوک همراه شو. یه پیمان نخود پخته و نرم شده و 3 عدد تخم مرغ رو با گوشت‌کوب برقی میکس کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. یه پیاز ساتوری شده، 3 قاشق غذاخوری جعفری و گشنیز خرد شده و ادویه‌جات شامل نمک، فلفل، زردچوبه، فلفل قرمز و پاپریکا از هر کدوم نصف قاشق چایخوری اضافه کنید و با هم مخلوط کنید. حالا 4 قاشق غذاخوری آرد سفید بریزید و همه رو با هم ترکیب کنید. از مواد به اندازه 1 گردو بردارید و داخل آرد سوخاری بغلتونین. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌شو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. و بعد داخل روغن داغ فراوان سرخ کنید. ممنون از اینکه ویدیوهای ما رو لایک میکنید و انگیزه میدید تا آموزش‌های بیشتری تهیه کنیم. آموزشی هم که این بالا براتون گذاشتم و از دست ندید که معرکه است. بفرمایید. فلافلای جذاب ما که خیلی هم ترد و خوشمزه است آماده شد. برای حمایت از ما لایک و کامنت رو فراموش نکنید دوستان. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد.